سلام، من فلورم. امیدوارم که حال همه شما خوب باشه. امروز میخوام براتون مربای به درست کنم. من اینجا 2 تا به دارم که هر کدومش در حدود 1.5 پونده. پوست اینا رو میکنم، خردش میکنم و میریزم داخل یک کاسه آب. حالا من خردش میکنم. همطور که میبینید فعلا من اونو به 4 قسمت تقسیم کردم و هر کدومو باز دوباره به 2 قسمت دیگه من تقسیم میکنم. دونه هاشو در میارم ولی دور نمیندازم، میذارم یکی 2 روز میمونه بیرون، خشک میشه، به خاطر اینکه این خاصیت طبی داره. تقریبا به این صورت. بعضی جاش پوست کم داره، هیچ اشکالی نداره، میتونین به همون صورت باشه. بعضی اصلا به کل با پوست دوست دارن، پوستشو اصلا نمیکنن، اونم بازم اوکیه. خب من همطور که میبینید به هامو خرد کردم و همونطور با آبش میریزم داخل یه قابلمه لعابی. برای این مقدار به من 4 کاپ آب ریختم و بعد 4 کاپ شکر بهش اضافه میکنم. خب من این بهمونو گذاشتم تو حرارت زیاد، به جوش اومد. حالا حرارتشو کم میکنم، برای مدت حدود 4 تا 5 ساعت میپزه و رنگش تغییر میکنه. این دونه های بهیه که من جدا کردم، میذارم یکی 2 روز میمونه، خشک میشه و اونا رو نگه میدارم و این دونه هم از قبل من داشتم و نگه میدارم، به موقع ازش استفاده میکنم. این مربای ما 3 ساعت و نیمه که جوشیده. حالا من هل و آب لیمو رو بهش اضافه میکنم. من هلمو که نصف قاشق چایخوری بوده با آب قاطی میکنم و اینو میریزم توی مربا و این مربا رنگش خیلی قشنگ داره میشه. حالا یه قاشق غذاخوری آب لیموی تازه من میریزم توی مربام و این لیمو باعث میشه که آب لیمو باعث میشه که مربای من شکرک نزنه. فکر میکنم نیم ساعت دیگه این مربای من آماده میشه. کلاً 4 ساعت طول میکشه که این مربا حاضر بشه. مربای من حاضر، تقریباً 4 ساعت طول کشید و من الان گازم رو خاموش کردم، منتظر میشم یه کمی خنک بشه که بعداً اینا رو بریزم توی شیشه. حالا من یکم از این مربای خوشمزه میخورم تا ببینم چطور شده. به به به،
تو دهن ملت میشه. رنگش فوق العاده قشنگه و عطر و بوش بی نظیره. بی نهایت خوشمزه است. خیلی ممنون که برنامه امروز رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این مربای خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. با امید دیدار تا برنامه آینده.